let's go ahead and begin verses 8 through, let's read 8 through 10, please. خب آیات 8 تا 10 رو میخونم. و چون جومر لروهامه را از شیر باز داشته بود، آبستن شده پسری بزاد و خداوند گفت او را لوعمی نام بگذار، زیرا شما قوم من نیستید و من خدای شما نیستم. با این همه شمار بنی اسرائیل همچون ریگ دریا خواهد بود که نتوان پیمود یا شمرد. و یا در جایی که به ایشان گفته شد شما قوم من نیستید، به دیشان گفته خواهد شد پسران خدای زنده هستید. بنی یهودا و بنی اسرائیل گرد هم آمده یک رهبر بر خود برخواهند گماشت و ایشان از آن سرزمین برخواهند آمد، زیرا روز یزرعیل روزی عظیم خواهد بود. So verse 8 tells us that this is her third child, and that the child comes after she has weaned the other one. So that we're talking about 3 years later. So she had a son, then a daughter, then 3 years later another son. پس آیه 8 به ما میگه که جومر وقتی که دختر خودش دومین فرزندش رو از شیر باز داشت، بالا میگیم 2 ساله تقریبا این اتفاق افتاد که این دختر تا 2 سالگی شیر میخورد. پسر اول، دختر دوم، حدود 3 سال از این گذشته و پسر سومین فرزند که دومین پسر هست به دنیا میاد. In some ways, this is the most serious name of the 3 children. یک جورای این مهمترین و جدیترین اسم در بین 3 فرزند هست. So Jezreel and no compassion are serious because it's this reflection of God's anger towards his people. یزرعیل و لروهامه اسامی جدی هستند چون غضب و خشم خدا رو نسبت به قومش نشون میدن. But by naming the third child not my people really shows that there's a danger of them being cut off from the covenant. اما لوعمی نام سومین فرزند که شما قوم من نیستید و من خدای شما نیستم، در حقیقت تهدیدی برای عهد خدا با قومش بود. به نوعی به مردم داشت که شما از عهد من خارج خواهید بود. So in Genesis chapter 12, God says, I'm going to give you a people. باب 12 پیدایش خداوند فرمود به تو قومی خواهم داد. Those people are gathered at Mount Sinai after Moses brings them out of Egypt, and that's where God declares, I'm making a covenant and you are my people. بعد از اینکه از اسارت مصر خارج شدن در دامنه های کوه سینا، خداوند اونجا گفت شما قوم من خواهید بود و من با شما در عهد خواهم بود. So this is in Exodus chapter 6 verse 7. باب‌های 6 و 7 کتاب خروج هست. Exodus 19 verses 4 through 6. آیات 4 تا 6 خروج باب 19. You know, it's where the people of God become the people of God. جاهایی هست که قوم خدا شدند. And now God is saying, I'm not going to let you be my people anymore. It's a very important and disturbing name. و حالا خدا میگه که دیگه اجازه نمیدم بیش از این قوم من خوانده بشید و من خدای شما باشم. این اسم به شدت قوی و خشنه. It's not just that they're not going to be his people. Then he says in the last part of verse 8, I'm not going to be your God. و موضوع فقط این نیست که شما قوم من نخواهید بود. در انتهای این آیه میگه و من نیز خدای شما نخواهم. But then look at verse 10. اما آیه 10 رو ببینید. In this verse, he calls them the sons of the living God. در آیه 10 اونها رو پسران خدای زنده خطاب میکنه. So it's a pattern that we'll see in Hosea. There's this swing between the strong messages of wrath and judgment, and then this swing towards a message of hope and restoration. ما این الگو رو دائما در کتاب هوشع خواهیم دید. مثل یک آونگ که تاب میخوره، این رو ما میبینیم که دائما این الگو بین غضب و خشم خدا و امید و محبت در حال رفت و آمد هست. And I think this is
we get a picture of the true nature of God's love. و من فکر میکنم این تصویر به ما کمک میکنه که به شکلی واضحتر طبیعت و ذات محبت خدا رو متوجه بشیم. There is within the nature of God this tension between his love for his people, but his holiness that must be acknowledged and worshipped and obeyed, satisfied, yes. بنابراین ما دائما میبینیم که محبت خدا برای انسان هست، از دست در طرف دیگه به این قدوسیت خدا رو میبینیم که باید شناخته بشه، گفته بشه و راضی بشه. محبت و قدوسیت و عدالت خدا. The people of God deserve God's judgment. مردم و قوم خدا لایق داوری خدا هستند. They have clearly many times broken the covenant they have with God. بارها و بارها و بارها واضحاً عهدی رو که با خدا داشتن قوم خدا شکست. All of the judgment that God gives them, they completely deserve. تمام داوری که خدا به قوم خودش بده لایق اونهاست. And God says that. و خدا این رو میگه. And yet, ولی همچنان God brings them messages of hope and love and calls on them to return to him. همچنان خدا پیغام امید، محبت رو به اونها میده و اونها رو به سمت خودش دعوت میده. You know, I talked earlier in one of the earlier sessions about you read the Old Testament, but you read it with a view towards the life, death, and resurrection of Jesus. پیشتر از این امروز به شما گفتم که وقتی عهد عتیق رو میخونید این رو از فیلتر زندگی، مرگ و قیام عیسی مسیح در عهد جدید عبور بدید. There abides within God's character the ability to hold great judgment and wrath and great love. توانایی در خدا وجود داره که میتونه غضب عظیم رو و محبت عظیم رو در کنار هم نگه داره. You see this in the New Testament, in Ephesians, in Romans, where God says, you know, you're my enemies, you're the children of wrath. There's this picture of us of being against God and God bringing his wrath against us. در عهد جدید در کتب افسوسیان و در رومیان این رو میبینیم که فرزندان غضب نامیده میشیم. خدا راجع به غضب و خشم خودش صحبت میکنه، ولی همینطور گفته میشه که چطور خدا محبت خودش رو هم به ما میبخشه. And yet he can say those things, and yet at the same time he can say in John 3:16, for God so loves the world that he sends Jesus. و این رو میتونیم مثلا در یوحنا باب 3 آیه 16 ببینیم که کلام خدا میگه زیرا خدا جهان را آنقدر محبت نمود که عیسی را فرستاد. And so what does God send? Why does God send Jesus? What is he? We talk about being saved. Saved from what? خب باید راجع به این صحبت کنیم. ما همه میگیم خدا عیسی را فرستاد که ما نجات بیابیم. چرا خدا عیسی را فرستاد که ما نجات بیابیم؟ از چه چیزی نجات بیابیم؟ Saved from sin? آیا از گناه نجات Yes, of بیابیم؟ course. بله حتما. Saved from death? آیا از مرگ نجات بیابیم؟ Yes, of course. بله حتما. But really the picture here is that God sends Jesus to save us from God. ولی واقعیت و حقیقت این هست که خدا عیسی را فرستاد تا ما را از خدا نجات بده، از خدا حفظ کنه. God bears within himself this his holiness has been offended, and he is going to bring wrath against those people who have done that, and yet also he sends Jesus to save us from that, save us from his wrath. خدا در درون خودش، در ذات خودش، قدوسیتش مورد توهین واقع شده، خدشه‌دار شده توسط گناهان انسان‌ها و مخصوصاً قوم خودش. در عین حال عیسی رو میفرسته تا ما رو از این غضبی که ثمره خدشه‌دار شدن قدوسیت خدا هست حفظ کنه. And so the cross then is the intersection of those two characteristics or realities of God, the holiness of God that must be satisfied through judgment, and the love of God for his people that come together in the death of Christ. صلیب جایی هست
نقطه تلاقی غضب و خشم خدا و محبت عظیم خدا است. جایی هست که هم غضب خدا کاملا آشکار میشه و هم محبت خدا کاملا آشکار میشه. So we're going to talk about this again, but I want you to see that in this verse that we read, this theme is a smaller picture of the themes that are made full in the life, death, and resurrection of Christ. چرا این رو تاکید میکنم؟ چون میخوام در این متنی که در حال حاضر داریم میخونیم این تصویر کوچکتر از رویارویی غضب و محبت خدا رو ببینیم که در تصویر بزرگتر در صلیب مسیح اون رو دیدیم. So God is able to fulfill his covenant promises. He's able to fulfill that and at the same time pour out his wrath. That love tension with his wrath is small, seen in a small way in Hosea, but it's seen in a full way in Christ. که چطور خدا غضب خودش و رحمت و محبت خودش رو نشون میده. این رو به شکلی کوچک، به شکلی تصویری کوچک و اشاره در داستان کتاب هوشع میبینیم و کاملیت اون رو، کمال اون رو، تصویر عالی اون رو در صلیب خداوند ما عیسی مسیح. And so when you read these verses, they're particularly in verses 10 and 11, there is a sense in which these passages mean something for those people, but there is also a sense in which these passages are fulfilled in Christ. بنابراین این آیات رو، مخصوصا آیات 10 به بعد رو که میخونیم، متوجه میشیم که این آیات برای شنونده نخستین و اولیه دارای معنا و مفهومی بود، اما در صلیب عیسی مسیح این معنا و مفهوم تحقق یافت. I want to stop here. I can't remember if we've done this before, but I think it's worth going ahead and doing again. And it's the idea of progressive revelation. نمیدونم قبلا این رو مطمئن نیستم که در آموزش‌های قبلی با هم انجام دادیم یا نه، اما اگر حتی انجام دادیم ارزش این رو داره که دوباره این کار رو تکرار کنیم. پس میخوام اینجا متوقف بشم و راجع به مکاشفه پیشرونده خدا صحبت کنیم. So I want you to see human history as a theater. من میخوام شما تاریخ بشریت رو مثل یک صحنه تئاتر ببینید. And on the stage is where human history is occurring and God is the director. و صحنه این نمایش جایی هست که تمام تاریخ بشریت داره اتفاق میفته و خدا کارگردان این نمایش هست. Now, when the play begins, all of the characters are on the stage, but all of the lights are off. وقتی که این نمایش آغاز میشه تمام شخصیت ها روی این صحنه حاضر هستن ولی چراغ هایی که روی اونهاست خاموشه. So the audience then can't see anything on the stage. They don't know what's happening on the stage. پس بینندگانی که در این نمایش و تئاتر دارن تماشا میکنن هیچ چیزی از این نمایش رو هنوز نمیبینن. So in Genesis chapter 1, we have this very small spotlight that runs from the back of the theater onto the stage so that all we see is this little bit of the stage for the audience. پیدایش رو اگر به عنوان قسمت آغازین این نمایش در نظر بگیریم، ما یک نوری رو، یک نقطه نورانی که از نوری از پشت صحنه تابیده میشه بر روی این صحنه میبینیم که خیلی خیلی اطلاعات کوچیکی به ما میده، تصویر کوچیک رو آشکار میکنه. So we have themes in the Old Testament like righteousness and sin and substitutionary atonement. Those things are in Genesis, the first few chapters, but they're not played out. The light is so small, we don't understand how all those things fit. حالا در کتاب پیدایش مخصوصا در اون باب‌های نخستین و آغازینش ما مفاهیمی مثل عدالت، قدوسیت، حتی قربانی جایگزین رو می‌بینیم، ولی این نوری که تابیده میشه انقدر متمرکز و کوچک هست که نمیتونیم همه اون حقیقت رو ببینیم. So Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, as the story continues, God on the stage makes the light bigger
and includes more of the stage so that we can see where this story is going. و همینطور که از پیدایش عبور میکنه، پیدایش، خروج، لاویان، اعداد، تثنیه، همینطور که پیش میریم خدا این به عنوان کارگردان این نور رو بازتر میکنه و تعداد بیشتری از این شخصیت ها در داستان و صحنه در داستان دخیل میشه. پس ما تصویری بیشتر و بزرگتر رو میبینیم. So that means by the time we get to the end of the Old Testament, the light is pretty big, and we see a lot of the themes that God has had. We see a lot of those themes in that kind of that final part of the Old Testament. بنابراین تا پایان عهد عتیق اونقدر این نور باز شده و تصویر بزرگتر هست که ما میتونیم تصویری واضحتر، کلیتر، با نوری بیشتر تابیده شده تا پایان عهد عتیق از مفاهیمی که خدا میخواد نشون بده به بشر رو ببینیم. And then in the New Testament, when God brings Jesus, it's like he takes the lights and he puts them up, and all of the lights come on, and we can see now, oh, this is what all of those pictures in the Old Testament, this is what they're pointing to. و وقتی که داستان به عهد جدید میرسه و مخصوصاً به عیسی مسیح، مرگ و قیام عیسی مسیح، زندگی، مرگ و قیام مسیح میرسه، به مانند این هست که خدا این کلید اصلی چراغ‌ها رو بالا میبره، همه چراغ‌ها یک باره روشن میشه و ما و بینندگان متوجه میشن که تمام اون نورها، اون تصاویر، اون مثالها حالا در پرتو این نور کامل میفهمیم که اونا به چه معنا. This is what Hebrews is talking about in chapter 8 when it says the Old Testament is a shadow, and so the New Testament is the full picture of what the Old Testament has been pointing to, but not very clearly. به این جهت هست که عبرانیان باب 8 وقتی که میگه اینها همه سایه‌ای از اموری بود که در آینده اتفاق میافتاد، وقتی به عهد جدید و به عیسی مسیح میرسیم و این نور به شکل کاملتری تابیده میشه، ما متوجه همه این اشارات، تصاویر و سایه ها میشه. This is what Jesus means in John 1 when he says that he is the full narration of who God is. You've never seen God, but Jesus is the narration that you can see how God thinks and acts. و در یوحنا باب 1 وقتی که او رو تجلی ذات خدا معرفی میکنه، خدایی رو که هرگز نمیتوان دید، اما هر کس پسر رو دیده، پدر رو دیده، عیسی رو دیده، خدا رو دیده، به این جهت هست که این نور آشکار میکنه همه چیز رو. And so when you read Hosea, these are the kinds of things you see in Hosea. You see the light shining on pieces of the stage as you read verses, and you think, well, I think that I see Jesus is the way that these passages are fulfilled. به این جهت است که وقتی کتاب هوشع رو مطالعه میکنید شما همون نورها، همون اشارات، همون سایه ها رو خواهید دید که با داشتن این طرز فکر در ذهن میتونید بگید من عیسی رو در این داستان، در این نور و در این سایه میتونم ببینم. And so you read passages like in verse 10 where it says you are not my people, but then it will be said they'll be called children of the living God. بنابراین مثلا در باب 1 آیه 10 چنین چیزی رو میبینیم که من دیگر خدای شما نخواهم بود، شما قوم من نیستید، همچنان آنها پسران خدای زنده خوانده خواهند شد. Or in verse 11 this idea of God bringing back his people into one and having one head, one leader, one king. آیه 11 همینطور که خدا قوم خودش رو به یک پارچگی میاره، یک رهبر، یک پادشاه و یک سر خواهند داشت. And so this is how we process these kinds of passages. There is a sense in which those passages mean something to them, but there is also a sense where we see how Christ is the fulfillment of those promises. بنابراین ما به این شکل این چنین متونی رو باید مطالعه بکنیم. برای اون شنونده اولیه دارای معنا و مفهوم می بود، اما ما میتونیم تحقق این معنا و مفهوم رو در عیسی مسیح در عهد جدید به صورت کامل ببینیم. So in chapter 1, God in the same sentence, he can say, I hate you,
you are not my people, I am going to destroy you. And then in the same sentence, he can say, you're going to be my people, I'm going to restore you, you are going to be one. And you think, how is that possible? Well, because God has the ability to do both judgment and grace at one time. خب به این جهت هست که در چنین متونی در یک جمله مشترک شما از خدا میشنوید که میگه از شما متنفرم، شما قوم من نخواهید بود، شما رو نابود میکنم و شما رو ترک میکنم. در همون جمله خدا میگه شما قوم من خواهید بود، من خدای شما خواهم بود، شما رو بازخرید خواهم کرد، شما رو محبت خواهم کرد. چطور این ممکنه؟ چون خدا قادره و توانایی این رو داره که هر دوی اینها غضب و فیض رو با هم داشته باشه. Yeah, and it's something that Paul talks about in when he says there's a mystery. There's a mystery in Christ. How can God, in this case, how can God take Israel and the nations and bring them under one head? Very similar idea as we see expressed in Hosea. پولس رسول اینطور می‌نویسه که این یک سر و رازی هست که در مسیح عیسی آشکار میشه. البته چطور خدا میتونه قومی رو که قومی نیستند از خودش از بین برده، ترک کرده، دوباره اینها رو برمیگردونه، احیا میکنه و زیر یک پادشاهی قرار میده. So there's always in the Old Testament, there's always this sense of immediate fulfillment and future fulfillment. بنابراین در عهد عتیق همیشه این وضعیت دیده میشه، تحقق بلافاصله اون پیغام و وعده، تحقق در آینده اون پیغام و وعده. And so when we read Hosea, these are the kinds of things I want them to think about. بنابراین وقتی هوشع رو میخونیم این یکی از چیزهایی هست که من میخوام همیشه در فکر خودتون داشته باشید. So chapter 1 is finished. باب 1 به پایان رسید. And you have this picture of Hosea marrying a woman who reflects the current spiritual situation of the people of God. در باب 1 خدا از هوشع میخواد با زنی ازدواج کنه که وضعیت زندگی این زن بازتاب درستی از وضعیت اخلاقی، روحانی و وفاداری قوم اسرائیل نسبت به خداست. And when we return, we'll begin in chapter 2 and we'll see some interesting new kind of themes emerging. و وقتی که برگردیم با باب 2 ادامه خواهیم داد، اون رو آغاز خواهیم کرد و بعد شما می‌بینید که چند تا ایده و تصویر جدید به این داستان در حال اضافه شدن.